بفرم برگر از زغالی و گوشتاب بفرم بفرما خانم تو داشته باشید دور کباب بفرمایید به شما بفرما خانم تو داشته باشید باید دکتر رو نشته کنید بله قول تست کردم کباب ترکیه اینم خواهد برم توجه مکزیکیه بفرما خانم غذای سنتی و دستوری تشکیل توجه مکزیکی یه نظر اونجا بزن غذا کردی؟ این چیه؟ دایمه بدم
سربازیش دست کباب بزنم ساندویچ بدونم پرسی خانم محترم خانمای محترم شما بیا تشریف داشته باشیم بر بازا خانمای محترم سلام واسیس مریض خوششده یه نوع کشمش مال پاکستان به جای مریضی می‌فروشن. اگه منظورتون اینه بله تغییر شده یه نوع منظور چیز برگر الان بهش دادیم دیگه دوست داشتم یک کم برام آرد برنج ایرانی و روغن بفرما سرسکو خانم بفرما خانم آقای محترم این بری بازا خانم های محترم